بسم الله الرحمن الرحیم. مو از گلگیت برای تفریح هم دیگه یعنی جای نلتر مگه خو بخد نانتر علی نام داره نلتر دیگه بچه براری ارشاد بچه ارشاد صاحب و بچه براری شهزاد صاحب را که شهزاد کستا نوسه گل محمد هزارپتی میشه و ای کستا عامر کستا کوسه گل محمد هزارپتی میشه دیگه ما حاجی علی موقع زنام دی امروز اینجی برای تفریح یعنی کوارم شمار نشوم دی اینجا قدر یخه این بیخند والای خرفته دیگه ما قدزی کم گمم مگم که شما بفهمین ای کستا اردو نم فهمه نه. السلام علیکم. ये दोस्ता ये आमिर है. अस्सलाम वालेकुम बेटा. बैठे आप लोग. बैठे आप लोग बैठे. ये नहीं आमिर है दिखा. आमिर कैसा? मैं खाली आमिर मगर ना माँ आमिर चंगेज़ीम. मगर नाम बता शनाख्त कार्ड में मुतरने मिलता है. द सर्टिफिकेट स्कूलम. क्या ले बेटा? आप खैर से हो? ठीक ठाक हो? अच्छा. देखा ये मगर द शनाख्त कार्ड में मुतर लिखा है. द सर्टिफिकेट स्कूल में मुतर. ये निमी कैसा हम तो जिरगाया. कि बाकुल शी गुल मोहम्मदी هزارپتی امدا بوده از افغانستان از جرغی از چیز آو بود خو علی زیاد برات خیلی خلاص دیگه ویدیو دیگه شمار میگم دیگه از گرماو جرغی دیگه با کل ازی ماشاءالله وقت پیسه داشت و خس کاروباری آدم بود اما گل محمد هزارپتی که انگریز را قرض میداد انگریز ازی پیسه قرض میکرد باز سرک مرک جور میکرد هر قید که از انگلستان پیسه میامد باز با کل ازی گل محمد هزارپتی باز پیسه خزانه پس میگرفت شاید سود هم قنجقش میداد نمیداد وشی اینا خبر نداره لیکن مگه اینجی و زمانی تربوت که هر کسی 1 لک روپیه میداشت او الگ از خود خو بیرق داشت اولین آدم که در گیلگیت خونده 1 لک کلدار شد بگو 120 سال پیش دیگه اونمو گل محمدی باکول امزنا بود باکول شهزاد او مگه از خود خو الگ بیرق داشت باز یک قطعه خوبی از اوی بود که در اینجا که ما خیشت اختراع کرد خاک را خیشت جور کرده پخته کرد باز او زمان مهاراجا بود مهاراجایی را سیتیزنشیپ داد نشنالیتی امزی منطقه را در دو زمان که در هندوستان بود اینا که 135 سال پیش از افغانستان اینجا کوچ کردن از رای کشمیر ناده در گلگت داخل شده تشکر از تمام شما तुम लोग आपस में बात करो یعنی اردو کستا خوارزده شهزاد صاحبه ویشم بچه خوارشیه اینا کستا آتیش نا قزل باشه آتیش خبر ندارم که فارسی مفهمه یا نمفهمه آکیش کستا آدی خواری شهزاده مزی کستا بچه برار شهزاده یا اردو زبون شینه در اوگاب مگم زو خاطر ما اکتم یک ثبوت بلدیشم باید که اینا دینزی زبو گاب مگم مجلس اکرش کسی دیگر No, trabajo se muere mucho. Hacer regen, ¿eh? Marbi. Hacer regen, ¿eh? Marbi mo. Ayo, bello no, ¿cómo se? Pero de que nada, que mucho todo ni es serio. Ni es serio, mucho cuando no importante. زبان شینه बुखारा वाला मसाला ये आलू बुखारा नीचे लाओ थोड़ा खाना है तो आलू बुखारा नहीं करो वो खाम आल यार उन कार तुरु सा अभी तक कच्चा है ना जी नहीं लो क्या दो खाएंगे तो अपनी ज़बान में बात करें आजिज़ साहब के साथ नहीं खाना है तो मैं थोड़ा नीचे लाता हूँ दो तीन दाना یعنی رسل کن دمی قلعه اونزا یک است کونا روپی کاغذی چیناییه اینی ازو کونا زمان است از
آلات موسیقی شي آلات موسیقی هم زی زمانه این تو خو یعنی نیشیا اینا رضا و کټ ډول زنایا یا یعنی کسته نه قالین کونه زمان شیا یعنی قالینه لنا تمام اسلحه شیا سلاح شیا نه دیگه من یزی یک چیز زمان شمار نشو بدم در کونه زمان یعنی یک شعر دبل چوب حقاقی کده یا کنده کده گفته که شعر شی گفته یا حیدر شهسوار یا حیدر شهسوار وقت مدد است یا صاحب ذوالفقار وقت مدد است یعنی جای منظره امزی حاکما بوده ده یعنی جایی که انتر توغ نه جای منظره بوده یعنی چهار طرف توغ مکده بوده بری وقت گذاری وقت خاص بود یعنی آوا یعنی آو دمزی رنگ اینا یا رو چیمنا یا گلیشیر برف که از کو مبارز بله کو او مشا یعنی برای شما مایل تنگیزه برای از مو خواست حد زیاده ایل تنگیزه مگر اینا مگمو هم یا رو چیمنی یعنی می آو کستا بله ایتر رنگ آور شما در زندگی نه وش نکدین مو هم وش نکدین یعنی آور توخین مگر یاو خوردنیه او ریز گلیشیر مایز کو و قدزی مگه طلا میکسد آجی یک دو کرد خورد ما تبالم دلم نمشه کیزی بخورم آجی دو کرد خورد آجی مگه کسایی آوا دیگه مزه فالتو منش نیه دیگه اینا لی طریقو آدم نیه که بگه کی چری تره نه او جگ آدم که ما پرسان کدیم خالی میں قصدور تو کی آو خوردنی اسما سلام علیکم دوستا رای چلاسه از گلگیت کی چلاس ما از جگلوت فرش ده نه یعنی چې علی بځه غاده درار ځای اورېدی تاوش وای دیس خو بوشیا کم خود کو ټنډه کنه میگه یک دفعه جیغ میزنه وای نی خو در میده آدم را عالم دې کو اونږ دې سدنم شه میگه دیس کو تا یا آدم برداشت مونږ دیگه اگر برداشت نکنه بس دیس کو تا ازی کس گرفتن نه کنه یعنی فول او سرخه یعنی چې او درو برمشه دیگه اینجا بخی ایل چی قدره نه بس دیسته در میده دیست زدن نمیشه اینجا اینجا دیسته در نمیشه اینه سلفر یعنی نه تمام سلفره از این ماده بیسود در افغانستان روش کردم بس یگو کس بود انجینیر بود که چیز بود خو اما ترم افغانستانی اخی خو خیلی پنسیل در پس گوشتشت یا فوٹه در جیبش بود خود انجینیر میگه نه امی طریقو انجینیر مار گفته در جای او سرخ بود اونجا که است میسه دیگه شوخی کردم دوستا قوما مسد خشم شانم خو در شوخی مقار نشیم